به نام خداوند جان و خرد. درود گرم جوشان ما را بپذیرید همزبانان همزمان دور و نزدیک، هواداران کلام ناب فارسی دری تاجیکی. اکنون آمدیم به گفتار 35 شاهنامه بیزوال حکیم ابوالقاسم فردوسی، داستان آگاه شدن سلم و تور از منوچهر. به سلم و به تور آمد این آگهی، که شد روشنان تخت شاهنشهی. دلی هر دو بیدار شد پرنهیب، که اختر همه رفت سوی نشیب. نشستند هر دو پراندیشگان، شده تیره روزی جفا پیشگان. یکایک به آن رایشان شد درست، کزان رویشان چاره بایست جوست. که سوی فریدون فرستند کس، با پوزش کجا چاره این بود بس. بجستند آن انجمن هر دو آن، یکی پاک دل مردی چیر از زبان. بدان مردی با رای و با هوش و شرم، بگفتند با لابه بسیار گرم. دیگر گنج خاور کشادند و باز، چو دیدند هول نشیب از فراز. ز گنج کهن تاج زر خواستند، همه پشت پیلان بیاراستند. به گردانها بر چمشک و عبیر، چه دیبا و دینار و حظ و حریر. ابا پیلی گردونکش و رنگ و بوی، ز خاور به ایران نهادند روی. هر آن کس که بود بر در شهریار، یکایک فرستادند یادگار. چو پرداختشان شد دل از خواسته، فرستاده آمد برآراسته. بدادند نزد فریدون پیام، نخست از جهاندار بردند نام. که جاوید بادا فریدون گرد، که فری کی زید او را سپرد. سرش سبز باد و تنش ارجمند، منیش برگذشته ز چرخی بلند. پیام گزارم ز هر دو رهی، بدین برز درگاه شاهنشهی. بدان کان دو بدخواه بیدادگر، پر از آب بدیده ز شرم پدر. پشیمان شده داغ دل بر گناه، همه سوی پوزش بجویند راه. ازیرا کجا چشم آنشان نبود، که گفتارشان کس تواند شنود. چه گفتند؟ گفتند که ای پرخرد، هر آن کس که بد کرد کیفر برد. بماند به تیمار و دل پر ز درد، چو ما مانده ایم ای شهی زاد مرد. نوشته چنین بودمان از بویش، به رسم بویش اندر آمد رویش. هژبر جهان سوز و نر اژدها، ز دام قضا هم نیابد رها. و دیگر که فرمان ناپاک دیو، ببرد این دل از راه کیهان خدیو. به ما بر چنین چیره شد رای اوی، که مغز دو فرزانه شد جای اوی. همه چشم داریم از آن تاجور، که بخشایش آرد به ما بر مگر. اگرچه بزرگ است و ما را گناه، و به دانشی برنهد پیشگاه. و دیگر بهانه سپهری بلند، که گاه پناه است و گاه گزند. سوم دیو که اندر جهان چون نوند، میان بسته دارد ز بهر گزند. اگر پادشاه را سر از کین ما، شود پاک روشن شود دین ما. منوچهر را با سپاه گران، فرستد به نزدیک خواهشگران. بدان تا چو بنده به پیشش به پای، بباشیم جاوید و این است رای. مگر کان درختی که از کین بروست، به آب و دیده توانیم شست. بپوییم تا بوی رنجش دهیم، چو تازه شود تاج و گنجش دهیم. پیغام فرستادن پسران نزد فریدون. فرستاده آمد دل پرسخن،
سخن را نه سر دید پیدا نه بوم. ابا پیل و با گنج و با خواسته، به درگاه شاه آمد آراسته. چو نزد فریدون رسید آگهی، بفرمود تا تخت شاهنشهی. به دیبای رومی بیاراستند، کلاه کیانی بپیراستند. نشست از بری تخت پیروزه شاه، چو سروی سهی بر سرش گیرد ماه. ابا تاج با تقو و با گوشوار، چنان چون بود در خور شهریار. خجسته منوچهر بر دست شاه، نشسته به سر بر نهاده کلاه. درویه بزرگان کشیده رده، سراپای یکسر به زر آژده. به زرین نمود و به زرین کمر، زمین کرده خورشیدگون سر به سر. به یک دست بربسته شیر و پلنگ، به دستی دیگر ژنده پیلان جنگ. برون آمد از کاخ شاپور گرد، فرستاده سلم را پیش برد. فرستاده چون دید درگاه شاه، پیاده دوان اندر آمد ز راه. چون نزدیک شاه آفریدون رسید، سری تاج و تختی بلندش بدید. زی بالا فرو برد سر پیش اوی، همه بر زمین بر بمالید روی. گرانمایه شاه جهان کد خدای، به کرسی زرینش فرمود جای. فرستاده بر شاه کرد آفرین، که نازشی تاج و تخت و نگین. زمین گلشن از پایه تخت توست، زمان روشن از مایه بخت توست. همه بنده خاک پای تویم، همه پاک زنده برای تویم. چو بر آفرین شاه بگشاد چهر، فرستاده پیشش بگسترد و مهر. گشاده زبان مرد بسیار هوش، بدو داد شاه جهاندار و گوش. پیامی دو خونی بگفتن گرفت، همه راستی ها نهفتن گرفت. ز کردار بد پوزش آراستن، منوچهر را نزد خود خواستن. میان بستن او را بسان رهی، سپردن بدو تاج و تختی مهی. خریدن از او باز خون پدر، به دینار و دیبا و گنج و گهر. فرستاده گفت و سپهبد شنید، مرا بند را پاسخ آمد کلید.